سلام به همه دوستداران شعر و واژه. خوش اومدید به کانال کلام واژه. اینجا قراره با صدای من قصه و احساسی تازه پیدا کنیم. پس همراه من باشید تا با هم لحظاتی پر از شعر و زیبایی رو تجربه کنیم. اجازه بدید هر واژه با صدای من برای شما زنده بشه و حسهاش رو با همدیگه تجربه کنیم. زهره منوچهر، قسمت 5. از سر زلفم طلب مشک کن، با نفس من عرقت خوش کن. ورجه و شادی کن و بشکن بزن، گل بکن از شاخه و بر من بزن. دست بکش بر شکم صاف من، بوسه بزن بر دهن ناف من. ماچ کن از سینه سیمین من، گاز بگیر از لب شیرین من. همچو گلم بو کن و چون مل بنوش، بفکن و لختم کن و بازم بپوش. غنچه صفت خنده کن و باز شو، عشوه شو و غمزه شو و ناز شو. قلقله کم میده و نشکان بگیر، من چه بگویم چه بکن. جان بگیر گفت و دگر باره طلب کرد بوس. باز شد آن چهره خندان عبوس، از غضب افکنده بر ابرو گره. از پی پیکان کمان کرده زه، خواست چو با زهره کند گفتگو. روی هم افتاد دو مژگان او. خفتن مژگان نه از ناز بود، بلکه در آن خفتگی یک راز بود. امر طبیعی است که در بین راه، چون برسد مرد لب پرتگاه. خواهد از این سو چو به آن سو جهد، چشم خود از واهمه بر هم نهد. تازه جوان عاقبت اندیش بود، با خبر از عاقبت خویش بود. دید رسیده است لب پرتگاه، واهمه را چشم ببست از نگاه. آه چه غرقاب مهیبی است عشق، آه چه غرقاب مهیبی است عشق. مهلکه پر ز نهیبی است عشق. کیست که با عشق بجوشد همی، وز دو جهان دیده نپوشد همی. باری از آن بوسه جوان دلیر، واهمه بگرفت و سر افکند زیر. گفت که ای نسخه بدل از پری، جلد سوم از قمر و مشتری. عطف بیان از گل و سرو و سمن، جمله تأکید ز باغ و چمن. دانمت از جنس بشر برتری، لیک ندانم بشری یا پری. عشوه از این بیش به کارم مکن، صرف مساعی به شکارم مکن. بر لبم آنقدر تلنگر مزن، جاش بماند به لبم. پر مزن شوخ مشو، شعبده بازی مکن پیش میا. دست درازی مکن، دست مزن تا نشود زینهار. عارض من لاله صفت داغدار. گر اثری ماند از انگشت تو، باز شود مشت من و مشت تو. عذر چه آرد به کسان روی من، یک منم و چشم همه سوی من. ظهر که در خانه نهم پای خود، بگذرم از موقف لالای خود. آن که قدش چفته چو شمشیر شد، مادر آن که قدش چفته چو شمشیر شد. تا قد من راست‌تر از تیر شد. بیند اگر در رخ من لکه ای، بی شک از آن لکه خورد یکه ای. تا دل شب غرغر و غوغا کند، مفتضحم سازد و رسوا کند. خلق چه دانند که این داغ چیست، بر رخ من داغ تو یا داغ کیست. کیست که این ظلم به من کرده است،
مرد برد تهمت و زن کرده است. شهد لب من نمکیده است کس، در قرق من نچریده است کس. هیچ خیالی نزده راه من، بدرقه کس نشده آه من. زاغچه کس ننشستم به بام، باد به گوشم نرسانده پیام. سیر ندیده نظری در رخم، شاد نگشته دلی از پاسخم. هیچ پریشان نشده خواب من، ابر ندیده شب مهتاب من. آینه من نپذیرفته زنگ، پای ثباتم نرسیده به سنگ. خورده‌ام از خوبرخان مشت‌ها، سوزن نشکان ز سرانگشت‌ها. خوبرخان خوشرشان خیل خیل، سوی من آیند همه همچو سیل. عذر یه مرتبه دیگه. خوبرخان خوشروبشان خیل خیل، سوی من آیند همه همچو سیل. عصر گذر کن طرف لاله زار، سرو قدان بین همه لاله عذار. هر زن و مردی که به من بنگرد، یک قدم از پهلوی من نگذرد. عشوه کنان بگذرد از سوی من، تا نزند آرنج به بازوی من. گرچه جوانم من و صاحب جمال، مهر بتان را نکنم احتمال. زن نکند در دل جنگی مقام، عشق زنان است به جنگی حرام. عاشقی و مرد سپاهی کجا، دادن دل دست مناهی کجا. جایگه من شده قلب سپاه، قلب زنان را نکنم جایگاه. مردم بی اسلحه چون گوسفند، در قرق غیرت ما میچرند. گرگ شناسیم و شبانیم ما، حافظ ناموس کسانیم ما. تا که بر این گله بزرگی کنیم، نیست سزاوار که گرگی کنیم. اینجا خانه واژه هاست، خانه نغمه ها و صداها. با من همراه باشید تا قسمت های بعدی زهره و منوچهر.